صفورا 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 وای کجا رفتی؟ وای زود باش دیگه. چشم. صفورا این همه صدات کردم صدامو نمیشنوی یعنی؟ خانم هنوز بادکنک‌ها موندن. زود بیا. وسیله داری؟ چسب داری یا نه؟ بله باشه هر وقت گفتم بده. باشه خیلی خوب. چی کار میکنی؟ اینجا چه خبره؟ چسبو بده. با تو هم هوری میگم اینجا چه خبره؟ این کارا برای چیه؟ مامان من این بالا وایسادم. اگه حواسم پرت بشه ممکنه بیافتم. وای تو کلا انگار عقلتو از دست دادی. وای خدا. معلومه دیگه اونم دختر همین باباست. اومده بودم پیشت شکایت هوریو بکنم. بعد خودت داری از این بازی‌ها میکنی؟ یه دقیقه پاشو بیا ببین دخترت چی کار میکنه. اجازه ندارم بیام بیرون. ای بابا قیامتی تو حیاط به راه انداخته که معلوم نیست داره چی کار میکنه. گفته تا وقتی خودش صدام نکنه نمیتونم بیام بیرون. هر کاری میخوای بکن. میتونی بازش کنی؟ بله خانم تو مراسمای دیگه هم از اینا زدم. آره خوبه. کیکم اومد. کلاها بادکنک عالیه. میرم بابامو صدا کنم بیاد. بابا دخترم بابا. بیا اینجا. بریم؟ آره فقط این آخرشه. بابا بیا دیگه. خیلی کار خوبی بهش سپردی. خب بالاخره باید یه کاری میکردم تو این قرنطینه. الان تمام میشه. ببین بازی تموم شد. حالا بریم. بابا داشتم میبردم. بابا بعدم بازی کن. مامان بریم. نه شماها برین لطفا. یعنی چی؟ یعنی تو نمیخوای تو تولد شوهرت باشی؟ من هیچ علاقه‌ای به این برنامه ها ندارم. من کاری نکردم. از دست تو ناراحته. مامان قسم میخورم قول میدم حیاطو این اولش برای تمیزش میکنم. حالا بریم دیگه. بابا مگه حیاطو چی کار کرده؟ دیواراش آورده پایین؟ یه روزم اونا رو میریزه پایین. اگه پایین بریزم من قیافه‌مو اینطوری نمی‌کنم. خدا شما پدر و دختر رو برای هم نگه داره. بقیه هم برم به جهنم. بابا شما بشین اینجا بازی تو بکن. منم برم بند و بساطم رو جمع کنم. وایسا نمیخواد این اداها رو در بیاری. بریم. بریم. یه لحظه. نه بابا بریم دیگه. بیا ببین. بیا. به بابا جون. مامانت راست میگفتا. حسابی خلاچل شدی. بیا بگیرش. این خوردنیه؟ نه باید سرت کنی. بفرما. مامان ای بابا شماست. ببرش اون طرف. نمیخوام شبیه دلغک بشم. البته مامانت راست میگه بابا.
این قرتی بازی ها رو ول کن. باشه، پس منم درش بیارم. بریم تو. میریم میشینیم و کیکو میباریم مثل همیشه که این کارو میکردیم. باشه حالا وایسا. من امروز 50 سالم شده. برای چی کارای بچه‌های 5 ساله رو بکنم؟ بابا منم میخوام تولد 5 سالگی تو بگیرم، نه 50 سالگی تو. یعنی چی؟ هیچی. بیاین، منم میرم تو. چی شد؟ بچه بازی در میاره. هوری ناراحت شد. شرمنده بابا. پاشو بریم. هرچی بگی همون کارو میکنیم. نمیخوام کسی رو به خاطر خودم اذیت کنم. برای خودت چرا؟ تو داری برای من تولد میگیری دیگه. تولد گرفتیم دیگه. آخه وقتی که اینو باید سرم میکردم اون روز نتونستم. برای همین یکم برام عجیبه. راستش حتی تاریخ تولدم یادم نیست. وقتی رفتم مدرسه هرچی دلشون خواست نوشتن. تا الانم همونه. هر سال برام تولد میگیری. خب منم میگم که باشه، وگرنه من کجا کیک میک دیده بودم. بابا منم واسه همین این کارو کردم دیگه. شما همه یه خواسته هامو، همه یه دستورامو چه خواستی چه نخواستی همیشه انجام دادیش. هیچ وقت نذاشتی احساس کم بوده چیزی رو بخوام بکنم. همه ی اون محرومیت هایی که تو بچگی کشیدی و وقتی سرم رو سینت گذاشتم شنیدم. به دلم موندش. خب بابا دیوونه. من امروز به همه لجبازیام، خواسته هام و دستورام رسیدم با دیدن تو. دیگه چیزی کم ندارم. هیچی. دوست دارم بابا. منم دوست دارم بابا. این لوس بازی ها تا کی میخواد طول بکشه؟ خب خنده دیگه بسته. پاشو بیا. صفورای بدبخت یه لنگ پا خوش شده که ترقتو بهتره کنه. پاشو زودتر بیا.
دوست دارم. سلام. خیلی از دیدنت خوشحالم. ممنون آقا. من به جوانایی مثل شما افتخار میکنم. با اینکه میدونم امثال شما هیچ وقت نمیگید چی نیاز دارید، ولی اگه یه وقت مشکلی بود میتونی به هوری بگی. ممنون. موفق باشی. ما میدونیم که مورخین حداقل یک مرتبه و معمولاً میشه گفت در تاریخ هر تمدنی به این امر معتقدند که با ظهور تمدن‌های جدید مردم آنها نابینا میشن. اگه بخوایم از امپراتوری عثمانی بگیم، اونجا چه خبره؟ با توی هانیوشا. دارم تو رو میگم هوری. داری چی کار میکنی؟ هیچی استاد. پاشو وایسا. پاشو بیا اینجا لطفاً. اون کیفتم همراه خودت بیار. بیا. میخوام اینجا بشینی. جلوی چشم خودم بشین. بگیر بشین. خیلی خوب. شهروندان چون این امپراتوری های بزرگی در مخالفت با این واقعیت آشکار، نه به عنوان سرزمین مادری بلکه به عنوان سرزمینی موعود از گذشته های بسیار دور. هوری، فکر کنم تو کلاس نیستی. نه استاد هستم. خب به هم بگو که دوگن کیه؟ استاد جمال بفرمایید. لطفاً به ایشون بگو دوگن کیه. بله. اسم کاملش هست آلفرد دوگن. زاده 1 ژانویه 1903 در بوئنوس آیرس. در گذشته در 1 ژانویه 1964 در سن 61 سالگی تاریخ‌نگار، باستانشناس، نویسنده و رمان‌نویس اهل بریتانیا بود. علاقه داشتن به خداوند جفری یکی از کتاباشه. از فردام همینجا میشینی. بشین. خیلی خوب، داشتیم در مورد تمدن صحبت می‌کردیم. وایسا ببینم یوشو، بهت میگم وایسا. دختر به من چه ربطی داره؟ وایسا ببینم، ولم کن. ای بابا، هوری. ببین به خاطر گندکاری یه تو نشستم پیش اون. میدونی همه بهم تیکه میندازن. تقصیر من چیه؟ عکسات مسخره بودن. نمیخندیدم چیکار میکردم؟ بعدش هم یه چیزی بهت بگم، نفرین اون دامن تو گرفته. تو خودت بهش گفتی کرم، خودت هم باید پیشش بشینی. بله منو ببین، من که از روی بدجنسی و لجبازی بهش نگفتم کرم، فقط چون همش داره کتاب میخونه. خب حالا پیشش نشستی چه حسی داشت؟ فقط کرم کتابه یا؟ من حواسم بهش نبود. آره جون خودت، وقتی داشت باهات حرف میزد زل زده بودی تو چشاشون، وقت میگی حواست بهش نبود ها؟ میوشا بس کن، معلوم نیست چی به موهاش زده بود، بوی گند میداد پسره. به نظرم از یه روستای دور افتاده خر و الاغاشو فروخته اومده داده شهریه دانشگاه. خیلی خوب بسه، اینقدر تو زندگی این اون نباش. یه لیوانم برام کن.
ببین اگه گروه مفتشا حتما اونجا باشن، اگه چیزی بگن منم دیگه دهنمو وا میکنم. البته هوری باید تو نخ زندگیش باشیم ما، چون دیگه باید پیش هم بشینین ها. به کف پا. جدی؟ تو مگه استاد احمدو نمیشناسی؟ من تو کلاسش نمیام دیگه. خب بگو ببینم گوشیم پیش توه؟ نه. تو کیفتو نگاه کن. چی شده؟ هی نیوشا بودو. هی رابعه کیفمو بگیر الان میام. گوشیمو پس بده. گفتم گوشیمو پس بده. با تو اما گوشیتو کی بهم دادی؟ من بهت ندادم. خودت گوشیمو ورداشتی. برای چی باید گوشیتو بردارم؟ از همون موقع که پیش تو نشسته گوشیشو گم کرده. من خبر ندارم. کیفتو بده ببینم. جیباتو خالی کن. زود باش دیگه، خالی کن. فروختیش؟ به این زودی؟ چند شد؟ 80,000 تا قیمتش بود. این چه تهمتی داریم میزنین؟ پس میخوای خیر کیو بگیرم ها؟ اون موقع که اومدم پیشت نشستم گوشیمو درست گذاشتم جلوی چشم تو هم اول از همه پا شدی از کلاس اومدی بیرون. فقط همینقدر یادمه. ببین خودت راستشو بگو، چون بابای من پلیسه. به جون مادرم من خبر ندارم. برای 80,000 تا حتی اگه مادرتم بمیره واسه تو که بد نمیشه. لطفاً. مادرها قیمت ندارن. چه مادر شماها باشه، چه من. هوری موبایلت خوشش. این کرمه دزدیدتش. دست جنیده. همشون نشستن دارن با هم عکساتو نگاه میکنن. چی؟ بابا من فکر میکردم این باید چند تایی تو آب نمک داشته باشه. یعنی با هیچ کسی چت نمیکنه؟ دختره انگار خیلی سنتیه، برای همین با کسی نمیپره. بعد یه کسی باشه بالاخره. هرچی هم سنتی باشه حتما یه نفر هست، ولی به جز باباش حتی اسم کسی دیگه رو نمیاره. فقط عکس اون چتای اون هست. بریم نیوشا. گفتم که رئیس، دختره انگار خیلی سنتیه.
شهرام وایسا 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 وایسا. برو عقب برو عقب برو عقب. بازم برو عقب. خوبه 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 خوبه. جمال چی شده؟ چیزی نیست، بنزین تموم کردم. شهرام این دورو برای جای پمپ بنزین هست؟ یکم از اینجا دوره. نه ممنون خانم، خودم درستش میکنم. وایسا یه لحظه. خب یه لحظه وایسا حالا. من واقعا شرمندم. خانم بریم. آره برو. من که فقط سالاد میخورم. مطمئنی بابا؟ آخه من فکر میکنم یه دیگه هم به جز سالاد باید بخوری بابا جون. آخه میدونی که میای یه ذره فقط یه ذره غذامو تست کنی هرچی تو بشقابه میخوری. نه نگران نباش، اگه لازم شد یه سری به بشقاب خانمم میزنم. آره. نه خیرم همچین خبری نیست، چون اصلا چیزی سفارش نمیدم. خیلی خوب، تصمیم گرفته شد. من لازانیا سفارش میدم، شما سالاد، اگم وسطاش گوشتمون شد بال مرغ سفارش میدیم. باشه؟ خیلی خوب، من برم دستشویی. کرم؟ کو؟ اونها اون طرف، اونجا سمت چپ. بابا همون پسره که گرسونه دیگه، تو دانشگاه من درس میخونه، خیلی درس میخونه، همش کتاب دستشه. منم اسمشو گذاشتم کرم دیگه. خب معلومه دیگه، پول شهریه‌شو خودش در میاره. مثل شماها نیست که برای دانشگاه انقدر پول بگیره. باشه مامان، این غذایی که اینجا سفارش دادیم و تو خونه هم میتونیم بخوریم. من میرم بیرون، شما هم بعدش کجا؟ چی؟ بابا اگه منو اینجا ببینه خجالت زده میشه. خجالت زده برای چی؟ داره کار میکنه، دزدی که نمیکنه. باید به خودش افتخار کنه. بابا خواهشم بریم. اسمش چیه؟ جمال. بابا نه، ماما یه چیزی بگو دیگه. جمال. پسرم یه لحظه میای اینجا. بابا نه. بله آقا. دخترم میگفت شما دوتا یه جا درس میخونید. سلام. خیلی از دیدنت خوشحالم. ممنون آقا. من به جوانایی مثل شما افتخار میکنم. با این که میدونم همسال شما هیچ وقت نمیگید چی نیاز دارید، ولی اگه یه وقت مشکلی بود میتونی به هوری بگی. ممنون. موفق باشی. این پسر منو یاد خودم انداخت. منم اون موقع که تو این شهر درس میخوندم خب از این کارهای کوچیک موچیک میکردم. سلام.
ببین بابام خیلی ازت خوشش اومده. میدونی بهش گفتم همه تاریخ‌ها رو مثل بلبل حفظی، تاریخ‌ها، افراد، دوره‌ها، همه چی رو از پسش برمیای. الان چی میزنی؟ ها؟ بابا این نه، یه چیز خاص. ها؟ یه قرصی، یه موادی، هر چی. یعنی یه چیزی باید داشته باشی. دعا یا جادو؟ باورم نمیشه. یعنی بدون هیچی همه ی کتابا رو از بریاری؟ واقعا اینجوریه؟ مگه میشه؟ تمرکز، فقط تمرکز. تو چی فکر کردی؟ من تمرکز ندارم؟ بابام 3 تا معلم برام گرفته. مامانم که از همه سختگیرتری. ولی بازم نمره هم هیچ وقت از 50% بیشتر نشدن. اون حرفم اگه تو رو واقعا ناراحت کرد، من واقعا شرمندم. من اصلا اونطوری نیستم. فقط خب نیوشا خیلی پرم کردی بود. بازم اگه ناراحت شدی واقعا شرمنده‌تم. حالا سطحتون تو کلاس اونقدر پایین نیست که خودتون فکر میکنید. من میخوام اون ذوقی رو تو چشای بابام ببینم که وقتی تو رو دید تو چشماش بود. دستمزد بدم؟ نه. شما نمیتونی مثل من بشی. میدونستم. خوب از اول میدونستم که تو از همه خسیستر و بی‌ادب‌تری. معلومه که نمیخوای کسی تو کلاس درسش مثل تو باشه. اگه میخوای درست تو کلاس مثل من باشه، باید تو زندگیت هم همون جایی وایسی که من امروز وایسادم. شما درست میگی. من کرمم. کرم کتاب نه، فقط برای جامعه. هر لحظه، هر روز به این فکر میکنم که نخوام به پای کسی بیفتم. همون ترس باعث میشه هر کاری بکنم. دارم تلاش میکنم به جای کرم انسان باشم. فتح اندلس توسط مسلمانان در زندگی عموم مردم آن سرزمین تحولات زیادی ایجاد کرد. استاد میتونم بیام داخل؟ بله بفرمایید. این دوران به نوعی آغاز تحول و تکامله. اما با این وجود حاکمیت مسلمانان بعد از 8 قرن سقوط کرد که اون خودش دلایل مختلفی داره و براش بیان شده. مسلمانان در شمال آفریقا یعنی مراکش فعلی، تو که گفته بودی دیگه نمیای کلاس ولی الان نشستی برای دلش، و وارد خاک اسپانیا و پرتغال شدند. لیسبون پایتخت پرتغال 500 سال در تصرف مسلمانان بوده و در دوره‌ای یک صوفی اون موقع فکر می‌کردم این کرمه حکومت کرده، ولی الان نه. بسیار فرد عادلی در اون دوره بوده.
و همچنین بسیار از او به نیکی یاد میشه. نوشته های تاریخی نشون میدن که ابن قاضی فردی بوده که عدل و داد رو در اون سرزمین بنا نهاده و قوانین بسیار خوب و راحتی برای مردم خودش بنا کرده و مردم هم از نوع حکومت این فرد ای وای عاشقش شدی رفت. چرت و پرت نگو اینقدر. همه عاشقا همین حرفو میزنن عزیز دلم. بعدش هم تا حالا برات کرم بود یه دفعه شد شازده. اگه میخوای اینجوری فکر کنی خب فکر کن. نه هوری، تو نمیتونی عاشقش بشی. اون اصلا و ابدا به تو نمیخوره باشه. نیوشا لطفاً. من همه اون تلاش ها و رویاها و سختی ها و محرومیت ها همه رو تو وجودش میبینم. چیزایی که بابام تو جوانی باهاشون درگیر بوده. اصلا جالب نیست رفیق. اونی هم که اسمتو گذاشته کر خیلی درست گفته. بس عزیز دلم، از امروز به بعد دیگه کسی بهت نمیگه کر. صورتشو خورد میکنه. برام اهمیتی نداره. این حرفا همش کشکه. ولی برای من اهمیت داره. یکی به رفیقم بگه کر، بعد من همینطوری ولش کنم. ما تصمیممون رو گرفتیم. میخوایم همیشه دوستت باشیم. اونم از نوع صمیمی. از امروز مشکل تو مشکل منه، مشکل منم مشکل توه. تو دانشگاه هم با هم میچرخیم. تیممون خیلی خدا میشه. خیلی ممنونم. پس نمیخوای دوست شی؟ خب معامله کن. معامله؟ هر چی بخوای گیرت میاد. پول، موبایل، موتور جدید، لپتاپ. من هیچی نمیخوام. ولی من خیلی میخوام رفیق. نه ترس. فقط باید یه ذره کمکمون کنی. منظورم ارائه ها، امتحانات، آزموناست. دیگه خودت میدونی باید چی کار کنی؟ نه از من چیزی بخوا، نه هیچ توقعی داشته باش. باشه؟ کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.